میتونی لباسم چه رستا پسی ایزن بیاد تل خان کنه چهار متش بزنه لباسم متش بزنه نیترم واسه میرم ایزن بیام در دانی خیلی واسه میرم ایرو واسه درسته ده مردم زمینشونه کاری کنه ببرن تا ایپیا ریوش بزنم من از هر دی پیدشی خواهی از یش خواه ریوش دوم بگم آزارش که تا برای کارجری سیکنه او سیاهی ده تا بیامونه باید زایی من این رو کنه باید زایی چی ایزانه نیاوه نای متعلق خوری بود زنده زدیک با رو برن سراغش بگم هرچی اشیخه یدا تو من خسی چیش بده تا آزار بود سعی کارجری یا چی ایکنی میاری میدی ما برم فرای نراره چی واسه میرو هی با ایزینه هجر کنم برم بیام از تا رو موسم آزار چه دوم برم طاقه نراره بچه روزه با جایی هستن هجر بخنی یا موسم آزار کنم بیایم بونه مجال کنم برم زایی بچه بیام برم وقتی پیا ریوش بزنم با ایزینه را بزنم کاری که با موسم آن آزار کاری که با موسم آزار کنم نه ای سردن باز کنم برای جا که با واسه میرم با ایزینه رستا که اومده مثل آمادان مثل آمو انا میخواد برای زندون و پاس گاو بلعبی دو که موسم پیدشی خواهی اصلا در و عمل خسیرش بره آزارش کنه یا باید کنه برای جا
فرصت اشتام پوی ناش یه تاچری دوباره ودام تاچری هم دیرسی چه هر چیزایش نمیدار بشینه دیدار اونا دور زن چلیه هیدار دارای شکار چلیه اونا بودیه سرمایه بیاونه کنتینای زده ای کنو ما همین وسیله آوردم هم بده کارم اینه خیلی هم فرصت داشتم خوش نیو که بده هرچی فرصت داشتم هم خوی ناز من هم وسیله مردم بردم سایدامه هم بده کارم ولی اصلا این وسیله تیمه خنو چی بیارنم بردشونی کوه ولی حتی یه رضایتی بده تا آزارش کن یا نانم تراش کنم الان بخوام بده کارم این وسیله مردم هم آوردمه یه هم پایتورشونه نشون خوشم دام شو همون صبح باشی گفتم نو وسیله آوردمه بده کارم ای آن رو صبحش ولی حتی یه رضایتی بده تا اینو بود آزارو بود این وسیله ما بالاخره یه آوردمه کارجلی یه نپیشونه کاری دامه که نه ایچی یاری میدیدی هرچی هم فرصت داشتم نبو بده نه از زدی اونسان میرم من تا این آدرس تفیرا چردم و ما هم در خدمت بودم الان یه دوری نمیدار شدیم حالا از روش که میره تو چای چریم رو سرما آمده داخل یه چای زنده ای چون خوب تیلا اشکالن دار نه میخوام بده کارم نانم چکر مردم حالا تا آزارش رو تا برای یه کار یه چی کنی یاری بری حالا همه زندو خونی و بوچی یه کار یه چی کنی خونه همه زندو نیاز الان میخوام هوش میتربم دارم که بیاد بشه هوش میوسی که صبح بارش کار منه چه بده کار نه تا هم مثل مسلم آوری برچی بیان برنشو هم خمک بیارم ما هم درآمد همین مغازه درآمد چی ندارم که بخوام مثلا وسیله چی بیارم حالا تو میمونه جای بدی و من تا این رو ما در خدمت کنیم چند روز گرفتن شه به در 20 روز چی گرفته مسلم تو خوبی من این وسیله بود من خیلی دوستش داشتم حالا این وسیله شد مالا که این مخیلی اونو اصلا کارش میکنم هم به جلبی سر دست و گرفتاری بود دنیا که آخر تشبیه نپیدی اوستی ندرمته تحکیلی انجام کرده من اصلاف گوشی من جواب دارم من دادرس ما سرچه شهدار کارشو نداشتم بیان خوشی هایم نو حالا که کاری که نه ما در خدمت کنیم حالا به تایید توی بریزیم سوی دست بشینی داره برد چش کنیم تا ناراحت نکن من خواب در یه جایی نمید برسم تماشی تمام چیزی دارم لا من يريد بداية المغامرة هم کارم بخورم خیلی هم وسیله تایی چند هم بیارده برامه هم کارش نباشه حسابش رو سنگیده من این کار حالا آزارش کن که میرن تاجری کنو یارو میدونه یکی چیه زدی الان به پیشم زیاده الان چه رفتی
و اومد تایی رو اومد ریوت بزنم چه چیزی نباید که مثلا داشت بچی اولا هیچ نمیده را اصلا اصلا هیچ نشون چه اصلا مسیلیه شنده اون تایی هم بیلش نیتمنده تمنه چی مرد بودم و خود گذشت بیلش معلیه مخواهن اون اطلاعش حالا دوباره به این تشتیریش و شمیدش و چی بچه چی چی نسلی باید چه تشید سیدانی بیاد بودم ها تمام رضایت اشناش من این بگذاریم نبرد حالا باید چینه رو بخون تنامیه بیاونه یه زنی رویا لباسم تشیزنه تالم تشیزنه کنم آزارش کنم بالاخره میره با یه جایی این های کاجری یه چی کنم یارو میکنه مردم دهه مسیحی سیاسی ها ادامش نامزن به سه داره بالاخره خرجی به چی داره مسیحی نمیش تا دستش بازم بیارده من خوری نداشت هرچی بهشی گفتی میگه امروز صبح بحث ما مخواهم بافی نبردوش الان تا آخرشی گفت چه اونم بالا من دیتمنده کنم چی مردم بدم من به کارم سعی دامه هاش به جر میسه نمیدوست رو من دوباره باورن زنده من اساسی چی هم از نیری کار من کسی از دام کارم اگر بتاس دارم خوشی مزار خوشی مزار هرچی هم سبشیان خوی ناش اساسی خطر نوسیم نو بردشون کوه الان گرفتاریشون برسن نام بالا من چوی به حب جوی اشکالی والا بخواه من شرمنده تونم بخواه به کارم ولی از داشتونه بیدام نه آزارش کن کامره کار سرمش کن آزارش کنم دوباره دمو آشم مکاس به نمیرسون چه اساسه که برده بره کار رو بیتا اون روز چی سرباز ما او رو بی وسیله چی برده بره کار رو بیده جمعه اصلا نمیرسون هم تلفن خون چیه زایی با ایران کار یا که خاصی کار بچرده دمو سی به دردی کاری الان دیدش الان دیگه چند موبیلش اون بزنیم اون دیلیشی با کامله کار کنید من چند یه میره بشی گفتم من خوبی نه ای وسیله چه می بردو خب من نباید پیشونه برسیده باید سی واسال سی خوجه چی بیاره به مو نه پیرمه نده الان هم خوش چی نداره بچهش بودن در
سرچلی چند آدمون داخل اعتماد نهاله اسمو هم نه الان رسیده چی میدام مسلم وسط مثلا 50 تومن الان میرن 100 تومن به برابر بود ولی بازم که دستش خالی زیاد سختش نگیرم خوش خلوت شد ما باید چه کاری چه رسیده دامش چه زیاد چه گرفت کن ولی رسیده دامش نه اون اول ویدیو ویدام خوبی دیدی دادینا نام سرشون چه نام کسی بیریزه نام حالا بریم سرشون بساعت هم بدش بسندون آدم بخون یه سرمایه دویبار بلند رو دفعه کار کنه تو آتایش تو های جای بچوری بوده باره برد سرخوصی کنی زنده نمیدار حالا من به کارم میترم یا صبح آزادی هم بگید که نام رو خوب بره اگر به ترسمه الان که چهتی چردم و دستم خالیه این وسیله چی بگیرم بکنم بده کارشونه بازار محروم خرابیه میتونیم هر ترسمه در خدمت رو بیام اگر چند بده شما اگر نشانش اومد درس ابتو بیسیش شد بیتیانه و بیان من اکو بده طلبکاری چی پیدی جای داره برای برسو بیا بدم تمام چند رو اینش بدم فرصت تمام یاری دوم چی کنی پایتش رو نشونه دام چه وسیله دام شه چه نگو کنم چه قشنگ امضاشو کردم فایتوره که دام شه یا امضا خشه نوشته من اینه امضا خشه یه یکی یه دوتا یه سه تا چهار تا یه 5 تا یه 6 تا یه 7 تا یه 8 تا یه 9 تا 10 تا 20 میلیونه اگر یه میلیون بره حالا چون حکومت ایتون برایشه بدون ازی چه لاپیش که این یار نیره نه نیستم اگر ولی اون پیلی دام الان هم به چه داره حالا بیاد کارم الان اگر پیلی چی دوری بوده بیا برام اگر نره حالا پیلی چی برام سلام ایران توی خونه چرای چون رو بوده بعد کاری چه دام بسیده دام بازار کاری کنم
کارگری کنه هر چی کارچی یاری بشه خود نه بخواست کار بشه ده مثل کاری چه بالاخره اینا تا چی ریزنیم تا چی اینی کنیم نه یه خواهد هر چی فرصت اجرام ایان رو صبح میچین گوشی مده جواب نابه چقدر الان هم باید همون رو واسه تا یه پیچه ها خوش همین طرف اگر یه میلیون دو میلیون بیگم سیخ الان از این 400 میلیون رسیده دم شد همین کارتا می‌کنه خوب بیار یا زنی خوب بیار واسه من چه می‌زندون خب بلا تیش برش بدون حالا هم چه می‌زندون من می‌زندون بیاره زن من می‌زندون یاسی هم بیشتر ایدیو خود هم بیشتر ایدیو حالا آزادش کو الان نه کارگری کنی یاری کنی الان من میتونم این وسیله نمیخوان آزار کنم مشتری آسی نظام هم رو اگر تنیس کنم بیاسی نمیتونم الان این مشتری یه چی هم بکنم ازش جانم سینی ها وارد کنه مثل این رقم رسیده لباس سیتنش دوستم بگیم رسیده سیتنش اون تیب رسیده سیتنش چی که علامه در نیست Domnă ofici câțiva atât de pe acolo. Uite o vista, să dau un show. Ele fai diversidade de când ne săptămână de dacă nu mergem în lume. مشتری آسی تازه مشتری که خواهی خانم سی خواهی رو زشت یکی آیده بچه که ما بیمارداری راضی نه بلده سیه ما بیجاد رو هر خوشم گذاشته حالا نه ابراز تو که میاد میدام اما چه کنم من چرا خیلی بوده مفید نبردیم شد بیدام اتاق شد الان هم بره جیب تو من چرا تا آزارش کن تا این دستو باید بسیاری چی کنم چرا بالاخره یه جا یاری ده بویا بخواست کنم دامست الان میتونم هیچ وقت هنو هیچ جا میگو کمی چرای خواهی چه کنی بگی خود چه کنم من تحصیل حالا مثلا چرای تو دوستان کسی جا میشه اما چرای تو من دیدیم تو من از این یه ویرای کاجری کناسی کو هم یاری دیشه نه دامست بسته بیاد شکر راحت
یه روان تا دیگه سره قشنگ کنه شبهای آزارش کن تو البته دامنه دسته چیزه دست در نکنه دام داری مرسی آزارش کن باشه خدا دست در نکنه باش نظام تو بیرون سلام آزارش کنم من برای جایی بشه ایزی تو مادر هست جایی که هیچ
که بچه میتونه برد گفتم اساسی تیم پیچدان گرفتار رو در دوستان میره بومی بهتر هست بله بله چه خیلی همینو کابینا رو کردیم بعد اصلا یاده لازمه تکنه یاده